با سلام خدمت شما عزیزان، فریبا هستم در خدمتتون با مراقبه دریافت شفا. این مراقبه کوتاه و آرام بخش بدن، ذهن و روح شما رو آماده دریافت شفا و درمان میکنه تا احساس تراوت و جوانی کنید. خب عزیزانم، مثل همیشه در یک جای آروم و راحت قرار بگیرید، بی سر و صدا. اگر دوست دارین میتونید روی زمین بشینین به حالت لوتوس. اگر دوست دارین رو صندلی بشینین، رو صندلی بشینین، دستاتون رو بذارین رو پاهاتون به روی زمین. و اگه خدایی نکردم کسالت دارین میتونین دراز بکشید، ولی باید سعی کنید که سر و گردن و ستون فقرات شما در یک مسیر مستقیم باشه. و حالی که همه چی آماده هست، کم کم چشای زیباتونم ببندین و با من همراه شید. هوا رو از راه بینی وارد کنید و از راه دهان به بیرون بفرستید. دوباره نفس عمیق دیگری بکشید و تمام سلامت و جهان هستی رو بیارین توی بدنتون و با بازدم هرچی درد و ناراحتی دارین برین به جهان هستی. خیلی آروم هستید، خیلی ریلکس. هرچی میگذره شما آرومتر و ریلکستر میشید و هر صدایی هم که میشنوید اون صدا شما رو آرومتر میکنه. شاید هم صدای منم شما رو آروم کنه. خب عزیزانم، حالا تصور کنید ریشه هایی از کف پاهاتون بیرون میاد. این ریشه ها به سمت اعماق زمین سوق دهید. ببینید که زمین راهو باز میکنه تا ریشه های شما عمیق‌تر فرو برن و به مرکز مادر زمین برسن. این عمل باعث میشه که بنای شما در اعماق زمین پایه‌گذاری بشه. بسیار عالی. حالا از شما میخوام یک نور سفید درخشان رو مجسم کنید که سراسر بدنتون رو مثل یک غلاف در بر میگیره. این نور بسیار زیبا و درخشنده از طرف جهان هستی برای حفاظت شما فرستاده شده. شما در امنیت هستید. حالا یک توپ انرژی به رنگ سبز زمردی رو تصور کنید. مثل رنگ سبز درختان یک باغ سرسبز زیبای تابستونی. این نور سبز درخشان در بالای سر شما میتابه. چاکرای تاجی خودتون رو ببینید که باز میشه و تصور کنید این نور سبز شفا بخش پایین میاد و وارد چاکرای تاجی شما میشه. همانطور که در سر شما این نور پرتو افشانی میکنه، اونو حسش کنید. چه حس زیبایی. اکنون این نور سبز زیبا رو حس کنید که به نرمی از ستون فقرات شما پایین میره. ببینید که بازو و بدنتون از اونا میگذره. شما انرژی فوق‌العاده این نور رو کاملا حس میکنید که از پاها میگذره و به کف پاها و انگشتا میرسه. همانطور که نور سبز شفا بخش رو دریافت میکنید، اجازه دهید در سر تا سر وجودتون
نفوذ کنه و مستقر گرداند. حالا یک توپ انرژی زیبا رو به یاد داشته باشید که این توی بدنتون اومده و تمام بدنتون سر تا سر از این نور سبز زیبا هستش. به یاد داشته باشین که رنگ سبز رنگ درمان و شفاست. اجازه بدید این نور بهبود دهنده سبز شما رو با رنگ خودش پاک کنه. اجازه بدید تمام سلولای بدنتون و سطوح مختلف وجودتون سرشار از این رنگ سبز بشه. حالا تصور کنین این آبشار سبز رنگ هر ذره از ذهن و بدن و روحتون رو داره نوازش میکنه. انرژی رو حس کنید، ارتعاشات رو احساس کنید. آیا انرژی رو لمس میکنید؟ آیا ناحیه‌ای از بدن شما وجود داره که حس میکنید به شفای بیشتری احتیاج داره؟ اگر هست در اون ناحیه متمرکز شید. نور شفاف سبز رو ببینید که اون ناحیه رو پاکسازی میکنه و به نور سبز بنگرید، همانطور که عمیق‌تر در اون قسمت فرو میره و شما را از درون التیام میبخشه. این انرژی درمان کننده رو نفس بکشید، احساس کنید، بپذیرینش، در بر بگیرینش. چقدر زیبا! اوقاتی را که در این نور شگفت انگیز سپری می کنید خودتون رو از اون لبریز کنید. اکنون آگاهی خودتون رو به اتاقی که در اون هستید متوجه کنید. شما احساس تراوت و جوانی و سرزنده بودن می کنید. انگشتای دست و پاتون رو تکون بدید و هر وقت که آماده هستید چشمای زیباتون رو باز کنید و به این دنیای قشنگ و زیبا لبخند بزنید. امیدوارم که همیشه سالم و سلامت باشید و در نور شفای جهان هستی باشید. بهترینا رو براتون آرزو میکنم عزیزانم. با عشق، فریبا.